خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو بچه ما قراره یکی از مباحث بسیار پرکاربرد توی تبل پرپ رو صحبت بکنیم در موردش، ببینیم چجوری میتونیم از گزینه‌هاش استفاده بکنیم تا به اون نقطه‌ای که مد نظرمون هست برسیم. تو این ویدیو قراره در مورد جوین ها صحبت کنیم. خب جوین ها میدونید که میاد دوتا جدول رو با همدیگه ادغام میکنه و این دوتا جدول ادغام کردنش بهتون کمک میکنه که خروجی ایدئالی رو داشته باشید. اما خب چجوری این کار انجام میشه تو ادامه ویدیو کامل در موردش صحبت میکنیم. چند تا نکته بسیار مهم طبق روال هر ویدیو آخرین ویدیو براتون میگم که حواستون باشه که وقتی میخواید از جوین ها استفاده بکنید ایدئال ترین نقطهش کجاست. یعنی ما نباید همیشه تو همه پروژه سری بریم جوین رو استفاده بکنیم، شاید واقعا کارآمد نباشه. ممنون از حمایتتون بابت لایک، کامنت و سابسکرایب و اینکه این ویدیو رو با دوستات به اشتراک میذارید. من امیر هنرمندم و بریم با هم دیگه ادامه ویدیو رو ببینیم. بچه نگاه کنید، ما یه چنین اکسلی داریم خب که یه شیت سیلز داریم که پروداکت ها رو داره و سیلز و پرافیت و کوانتیتی و کاستمر. این دیگه وسط رو من بعدا در مورد صحبت خواهم کرد که وقتی خالیه چجوری میتونیم اینو پرش بکنیم. و ببینید مثلا اینجا یه جدول دیگه داریم کاستمر که کاستمر آیدی داره. توی سیلز هم نگاه کنید یه بخش کاستمر آیدی هست، توی پروینس یک سیتی کد هست، تو خود سیتی یک کاستمر آیدی و سیتی کد هست. ببین یک جدول هایی داریم که قرار ما ادغام شده اینا رو بیاریم اونور، یعنی جوین ها رو بیاریمش اونور و ازش استفاده کنیم. نکته ای که بسیار مهمه و من گفتم که بهتون بگم که چه جایی ما باید از این استفاده کنیم. خب ببین اگر من بخوام اینجا جوین بزنم کل اطلاعاتم یعنی بیشتر اطلاعاتم رو از دست میدم، چون من یک کد فروش یک سیتی کد دارم و اون سیتی کد اطلاعاتش برای من توی جوین ها میمونه. حالا اینکه جوین رو چجوری بخوایم استفاده بکنیم در موردش صحبت میکنیم، ولی اگر من بخوام اینر بگیرم به هیچ عنوان گزینه جذابی برای ما نیست. پس حواستون باشه قرار نیست همه جدولا رو شما بیاین جوین بزنید. جوین زدن در شرایط خاصیه و شما میخواید دو تا جدول ادغام کنید با هم دیگه و خروجیش به اون چیزی که میخواید برسید. حالا اگر اینر باشه که گزینه خوبیه، لفت رایت و فول هم که خب گزینه خوبی هن. اما فول کامل بچه بذاریدش کنار چون گزینه جذابی نیست و خیلی اگه حجم اطلاعاتتون زیاد بشه تو جداول باعث میشه که دیتا بسیار سنگینی لود بشه و افزونگی دیتا پیدا کنید. خب بریم توی نرم افزار تو بخش کانکشن میایم از اکسل استفاده میکنیم. فعلا من دو تا جدول خیلی کوچیک میخوام دیگه، یعنی بیشتر نمیخوام، من دو تا جدول برای من کفایت میکنه. خب جدول سیلزم رو خواهم آورد. سیلز اوکی. ببینید وقتی سیلز رو میارم خب آمار اطلاعات رو داره به من میده، درسته؟ تا اینجا موضوع اوکی، یعنی اینا رو تو ویدیو قبلی دیدیم. از اینجا موضوع خیلی جذاب میشه. من میام از کاستومر رو پیدا میکنم، درگ میکنم میارم رو خود نرم افزار. ببین میگه ریپلیسش بکنم، ببین روش که وای میسی میگه ریپلیس کنم، جوین بکنم یا یونیون میخوای استفاده کنی. تو ویدیو بعدی در مورد یونیون صحبت خواهیم کرد حتما. من میگم از این یک جوینی من نیاز دارم. ببین اینجا نگاه کن بچه، این فرشه این منو رو میتونی بندازید پایین که با فوکس بیشتر کار بکنید. خب جدول اول سیلز، جدول دوم کاستومر اومدن و یک جوین رو به من دادن. حالا من نیاز دارم اطلاعات جوینش رو ببینم. میگه جوینش حالت اینر جوینه، درسته؟ ببین حالت اینر جوینه، اما
چیزی که ما میخوایم اینجا پیدا بکنه برای ما و مشترکاشو بیاره نمایش بده پیدا نکرد. پس من میام اینجا میگم چی؟ ببین میگه F2 F3 و لیست رو داری از این ور. من چیزی پیدا نکردم. کاستومر رو روش کلیک میکنم، نگاه کنید درست شد. ببین اولین رکورد من باید بیاد بالا قرار بگیره تا بتونه تشخیص بده. پس من میام اینجا میگم ست هدرش کن، درست شد، و میگم اینجا بیا اولین هدر رو روی رکورد اول رو ببر رو هدر قرار بده. خب پس من یه استپ تمیزکاری هم اینجا انجام دادم. اوکی تا اینجا موضوع درست. میام اینجا دوباره اد رو میزنم، اینجا رو نگاه کنید، میگم کاستومر آیدی با کاستومر آیدی، درست شد. حالا اینجا مشترک و غیر مشترکاشو واسه من داره نشون میده. مشترک ها همون اعدادی هستند که به صورت سیاه قرار داده شده و غیر مشترک ها رو برات قرمز کرد. و ریزالت جوینت رو داره بهت میگه 6 تا ریزالت جوین داری، درسته؟ و اینجا کامل داره در موردش صحبت می‌کنه. اما اگر من بخوام جوینم رو تغییر بدم، این حالت اینره بچه‌ها. اگر روی سیلز کلیک کنم میشه left جوین، آمار اطلاعات رو از جدول سیلز هم کامل میده ولی از جدول کاستومر هم کامل نمیده. اگر رو جفتش کلیک کنم میشه فول، هر جفتش رو به من میده و اینجا دقت بکنید نالهای من شروع شد و 13 تا جوین داره کامل به من میده. 8 تا سیلز، 10 تا هم کاستومرز رو هم دیگه میشه 13 تا. حجم هر کدوم هم داره بهتون اینجا کامل توضیح میده اگر موس روش نگه دارید. پس من میتونم اینجا بیام بگم لفت باشه، رایت باشه یا فول باشه. یه بار دیگه با هم دیگه ببینیم. ببین وقتی حالتی که وسط پره میشه اینر، سمت چپی رو میزنید لفت، راستی رو میزنید فول. اگر یه بار دیگه رو سیلز کلیک کنم میشه رایت جوین، درست شد. خب پس ما جوین های مختلفی داریم. لفت من ببینید، بذارید اجازه بدید، لفت جوین لفت میگه همه اطلاعات جدول سمت چپ رو بیار، چه مشترک چه غیر مشترک، اما از جدول سمت راستی و سکند تیبل من فقط اونهایی که مشترکن. اوکی. فول میگه هر جفت رو بده، چه مشترک چه غیر مشترک، مشترکاش هم برام مشخص کن که داره بهتون نمایش میده. اما اگر روی سیلز کلیک کنم راست دقیقاً رایت برعکس این موضوع میشه، میگه همه جدول سمت سکند تیبل من رو بده به علاوه مشترک های جدول اولم فرست تیبل. اوکی. و داره بهت کامل میگه که چی 2 تا گزینه 3 تا گزینه این ور اون ور با هم دیگه غیر مشترکن. نگاه کنید 8 تا داره که 2 تاش غیر مشترک، یعنی 2 تاش 8008 و 9009 غیر مشترکن و اینا رو پیدا نکرد. و اگر رو رایتی دوباره کلیک کنم میشه اینر، 5 تا این ور داریم مثل 2005 2006 2008 2009 و 2010 که میشه 5 تا ما ولیو داریم که توی جدول اول هم فرست تیبل هم نیست و بالا هم تو جدول سیلز اینجا اشاره کرده که میگه شما 8 داری که 2 تاش نیست. دقیقاً 8008 اینجا نیست، 9009 هم توی جدول دوم هم نیست. پس گزینه خیلی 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 جذابیه. حالا اینجا یه بچه شما میتونید کالر هم تغییر بدید هر جوری که دوست داشتید. ببینید من اینجا میام و ادیت کالر میکنم، اینم مثلا میذارمش روی مثلا زرد، درست شد، و میام توی جوین. حالا دیگه با همون رنگا تشخیص میده و بهتون نمایش میده. این نکته رو من تو ویدیو اول خیلی در موردش صحبت کردم، گزینه خیلی کاملیه. و اینجا هم میگه فقط اونایی که مچن رو نمایش بده، اینجا میتونید نمایشش هم تغییر بدید. حالا ممکنه که ما میخوایم با جوین این یک جوین دیگه هم زده بشه. فقط کافیه مثلا نگاه کنید همین جدول پروداکت من سلکت کنید، اینجا دوباره بهتون یونیون یا جوین رو میده که شما میتونید جوین بعدی رو هم باهاش ارتباط بدید. جوین 1 جوین 3. من یه جوین 2 داشتم، جوین 2 رو پاک کردم دیگه،
اون جوین نیست و اینجا جوین 3 رو داره به من نمایش میده. دقیقا مثل همون رفتاری که تو جوین قبلی انجام دادیم اینجا انجام میدیم. دارید میبینید دیگه، میگه اینجا یه پروداکت تی داری که این ور نیست، اینجا پی یو وای داری که این ور نیست. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.